از بخوری حتما عضویتون مونید که در گروه ها نیسته گفت در گروه های تلگرام واتساپ دوایتون کنه شما گفت زنید که چی خیلی بودیم روزا برای شما معقول شد چی یاد گرفتید چطور دیگرایی که اومدن نتونستن یا که در دیگر دولت ها هستن باید چطور کنن از او شما بهره بردارن یاد بگیرن خلاصو کاری ثواب میشه. خب یک میذاریم قسم ترینینگ و امروزه ترینینگ رو در پروژه فامیلی فوراور در آفیس از همه کلانترین در اوستیو در سخاوت پیوی افیزو در کماند نشنارود دیرکتوران پارتنرهای شرکت در اونان شده جعفر آفرانگیز و حفیظ فلیشر یکی از جوانان موفق یکی از توپ لیدرهای پروژه فامیلی فوراور نفری که یکی از جوانترین پسران از جمله دیرکتوران در این پروژه به حساب می رود و امروز برای ما و شما یکی از بهترین موضوع را تیار کرده است. دادر عزیزمان بیزنس کوچ موتیواتور دختر نظرف یوسف جان را دعوت می‌کنیم. دوستان عزیز، همکاران عزیز، هر یک شما را از صدق دل امروز در امروزنگی جمعیت ما از صدق دل پیشواز میگیرم. امروز چون که اگر وقت گفتن امروزنگی موضوع من چرا نه همه در بیزنس ما موفق میشن، یعنی چرا نه همه در بیزنس ما با درآمدهای خوب برآمده میتوانند. امروز می‌خواستم به همین موضوع با شما کمتر صحبت کنیم، لیکن امروز ما همین خیلی میکنیم که بسیار با شما یک جای کار میکنیم، یعنی فقط خیلی که مثلا من فقط میفهمونم شما پروسه گوش میکنید میشینید، ما با شما یک جای کار میکنیم. خب پیش از هست من میفهمی هستم و میرم فهمونم که بسیاری شما اوجه منم نگه ستارت گذاشته استودهیم، بسیاری دیگر باز آموزش رو گذاشته استودهیم. پیش از همه می‌خواستم از شما پرسیدم که آموزش مقصد خودش معنای آموزش چیه؟ یعنی что такое учиться میگن کن؟ чтобы взять образование. آموزش چیست؟ شما خیلی گفتن که آموزش یک راه باشد که ما توانیم به شخص دیگر آموزش بدهیم، یعنی که خودم آموخته و دیگر رو یاد گرفت. پیشروی کردن یعنی زندگی رو پیش بردن. همه همین درسته. اگر که یک گپ کلمه آموزش این به زندگی خود یک دیگرگونی آوردن. یعنی مثلا من که اول زکات زده نمیتونستم، اکنون زکات زده تونستم، خودم زکات نزدستم، زنش من یاد گرفتم. اول من دیرکتور نبودم، روزی دیرکتور شدم، زنش من یاد گرفتم. اول من که یک هفته در مثال یک تا دو تا آدم بازور اعضا میکردم، بازی 4 تا 5 تا اعضا کردستم، زنش من یاد گرفتم. اگر که بازی شما من گازم و پروستا گوش کنید و مثال بعد روید یک زنش شما فقط معلومات گرفتید و تمام یگان شما یاد نگرفتید. برای همین وقتی که ما میفهمونیم شما حرکت کنید. اگر که همین روز یک چیز برای خودتون نوشته، یک چیز رو آموخته، ویدیو را گرفته بعد استفاده برید، مثال صاحبی یک چیز شوید به جمعی آموزش، زنی ما کاری خودمون رو حلال کردیم گفتگی فهمیش با میبیاییم. یعنی پیش از همه نیستم فهمم که فکرانی بیزنسی ما و عملهای اساسی در آن، یعنی در اساس پیش از همه در شرکت فابریک اصلا این فلسفه همین بیزنس چی است؟ یعنی که این کمپانی فابریک میگه که مقصد اساسی این بیزنس این کمانده ساختن. درست است؟ بله. یعنی که اصلا اینجا کمانده ساختن لازمه. وقتی من کافرم حالا گوش کرده ایستاده، یعنی وقتی که ما میگیم که کمانده ساختن در کاره، بسیاری میگن که ما خودمون میدونیم که مثلا همین بیزنس کمانده ساختن در کاره. نیکی باید بینید این بیزنس هم میخواه که شما باید که خودتون تنها کار نکنید، یا همین خیلی آدمایی که همین بیزنس را میفهمن، همین بیزنس برای آنها معقول است و یک جای با آنها کار کنید و نمیشه آسان‌تر میشه. وقتی که شما کمانده میسازید
даромади калон як бора намебиёяд. аввал даромад камтар мешавад, не ки вақте ки шумо команда бақувват кардед баъд даромадам зиёд мешавад. ин кор кардан барои шумо осон мешавад. яъне вақте ки шумо одамро даъват мекунед, команда чӣ қадр сохта мешавад. вақте ки шумо одамро даъват мекунед, дар бораи бизнес фаҳмонданаш сар мекунед, одамо мебиёянд мераванд, мебиёянд мераванд, мебиёянд мераванд дар командаи шумо. не ки шумо бояд ки ҳараката бас накунед. яъне шумо одамо даъват кардан мегиред, фаҳмондан мегиред, одамо омада рафтан мегиранд, омада рафтан мегиранд ба командаи шумо ва оҳиста оҳиста ҳамин бизнеса мефаҳмед ки одамо пайдо мешаванд дар командаи шумо. яксало ним сол бар ин корро мекунад. уже 4 та 5 та одамо ҳамин бизнеса мефаҳмед ки як ключевой лидерро меёбанд. баъд кор кардан барои онҳо мисол ки бо осон мешавад. яксало ним сол ба, яксало 1 сол ба, яксало 5 сол ба. ҳама ҳар хел, барои ки ҳеҷ чӣ хел кор мекунад ҳамин ба нигоҳ карда команда сохта мешавад. хоб яъне вақте ки мо дар бораи бизнес гап мезанем, шумо уже медонед ки ба команда ба ҳамин фабрик ҳар рӯз бисёри одамо регистратсия мешаванд. то'g'rimi? бисёри одамо регистратсия мешаванд ва бисёришон ба бизнес барои даромад ки мебиёянд, ҳар хел одамо мебиёянд. ҳар хел одамо, яъне намудҳои ситивико, намудҳои одамое ки ба ҳамин бизнес мебиёянд, мегӯям ки фурӯшандаҳо. ҳамаш мисол ҳама одамо чиқар категорияш ҳар хел мешавад. мисол фурӯшандаҳо ҳастанд дар бизнес мо, фурӯшандаҳо ҳастанд. то'g'рими? ино фақат мисол ки бор мефурӯшанд. агар ки фурӯшандаҳо бигӯем ки имрӯз дар бораи продуксия мо ба омӯзиш мешавад, сразу мебиёд. сразу дар бораи продуксия ҳамин хел хушрӯ гап мезанад ки фикр мекунад ки ман академик газалиста. маҳсулот ҳамин хел зур медорад, ина мехӯри, ин ҳамин молекулаҳо якдигарро ардараш мешаваду, хел мешаваду, хел мешаваду, маҳсулота мисол ов карда хӯрдагиам. лекин гӯӣ ки дар бораи бизнес омӯзиш мешавад, лидер омадеста, биё гӯш мекунӣ, намебиёд, вақт надорад. инҳо фурӯшандаҳо. фурӯшанда дар бизнеси мо вақтинча кор мекунад. яъне вақте ки фурӯшандаҳо фақат бор фурӯхта даромад мегиранд, як рӯз не як рӯз бефара мешавад. лекин фақат ай бор фурӯхтана бефара мешавад, як рӯз не як рӯз ин бизнес меравад. баъдан мегӯям ки аратаҳо, яъне одамое ки дар саҳна зуд баромад карда метавонанд, лекин онҳо ҳам команда сохтанашон душвор аст. кукушкаҳо. кукушка кия медонед? Паранда. Амхел паранда аста. Гудак шамемонад. Чикор мекунад? Гудак. кукушка гуфта ки паранда ба тоҷики чӣ нафаҳмидем? Кукушка мегам. Раба? Бачаша мепарда. кукушка хеле парандае ки тухми худаша ба ҳар хел лонаҳои ҳар хел дигар парандо мемонад, худаш падида меравад. баъд дигар парандаҳо кати ҷуҷаҳои худаш ҷуҷаҳои вая калон мекунад. баъд ин ҷуҷаи ин калон шуда рафта мегардад, ҷуҷаҳои вая поён ба меғалтонад, мекушад, худаш ҳамн лонаба мемонад. яъне дар бизнес ма ҳар хел одамо ҳастанд ки ҳама регистратсия мекунаду ба худашон меранд. худашон кордор нестанд, одамош ба мегарданд. пеши ин кас мерам ва ягон чӣ ёд мегирам, мегуфта пеши он кас мерам, офис мебиём, ҳар ҷо мерам. яъне ки ай дигарон маслиҳат пурсида баъд мегарданд. яъне ки кукушкаҳо ҳар хел намуди мегӯям ки профессионал аст. яъне баъдан ҳаст профессионалҳо, одамое ки ин бизнеса профессионал намебаранд. яъне ки профессионал кия? профессионал чӣ кор мекунад? профессионал мефаҳмад ки дар ин бизнес, командный бизнес, профессионал тамоми қувваша сарф мекунад ба бизнес, яъне ки ба сохтани команда, барои сохтани команда. яъне ин бизнес мегӯяд ки шарт нест ки шумо фурӯшандаи беҳтарин шавед, шарт нест ки шумо аратори беҳтарин шавед. ҳамин қувваи худатона, вақти худатона, ҳамин ки асабои худатона барои фурӯшанда шудан, кукушка шудан, аратор шудан ёки як чиз дигар шудан ва сарф кардан тамоман дар кор нестанд. яъне ин бизнеста тамоми қувваи сарф кардан дар кор ба сохтани команда.
یعنی که این فکرانی بیزنسی یعنی که سیتیویتی پروفیسیونال همین خیلی فکر میکنم و در اساس مثلا که بسیار وقت چه میشه وقتی که ما آدمای دعوت میکنیم و بیزنس بسیار وقت چی میشه بگیم که من آدمای با بیزنس دعوت کردم و سر کردم و بسیار وقت آدما چیکار میکنن تکلیف ما رد میکنن ولی مثلا شما 20 نفر آدم دعوت کرده همون 20 نفر 4 تاش 3 تاش کار میکنن ماندگیش نمیکنن برای چی؟ مثلا این چی سبب؟ برای اینکه باید پول در کار نیست مقصد نداره تا نمیروه مقصد؟ مامون تا سیل نمیروه یعنی که برای چی تو مقصدشون نمیرسی؟ نزدیک آمدن مهنت کردن نمیخواهن نه که باید دیگر جب مهنت کردن و بکنن نه که سبب اساسی در فکرانی آنها من بینید رازی با شما میفهمونم همه گپای شما درست است با من میخوام فکری خودم بگم سبب اساسی پیش نرفتن مثلا که در بیزنس ما برای چه آدم بسیارتر رد میکنن من بینید من مثلا بگم که من یک کسا پیشنهاد میکنم مثال نمیشونه چی خواهم خاله قربان کنم من خاله‌مه دعوت میکنم خاله قربان کنم خاله قربان کنم پیشنهاد من رد میکنم لیکن برای چی؟ برای اون که بینید برای که اپای قربان کنم پول در کار نیسته یا که اپای قربان کنم آرزو مقصد ندارم آرزوی مقصد دارم پول به همه لازمه ببینید لیکن بینید برای چی پیش وای رد میکنم بینید از کودکیت از وقتی کودکی مانه شما شیشتن گیرید بازی پرد کنید از کودکی مانه باید چقدر مثال که خاندگی ها برای که ما یکم که رنگی بد داریم چقدر تربیه کرده که از کودکی مانه کودک 17 بار نگوش میکنه و یک بار ها و مثال کودک ما چقدر تربیه میکنه تلویزیون رو از نزدیک نشان تماشا نکن دورتر تماشا کن چیزی گرم نخور خنوکیده مثال در کوچه بازی نکن آبی خنوک نخور اما نمیش کردی گفتم چی با میرسی؟ تو منی همی خیلی مثال که ما تبیه میکنیم و آهسته رفته چه میشه و هر یک آدمی که کلام میشه اوجه کلام سال میشه 17 بار نگوش کرده یک بار ها گوش کرده اوجه رفته همه چی به وی نگاه میکنه مثال با طرفی دشواریش نگاه میکنه باوری به خودش کم میشه یعنی که از اوجه وقتی که 3 سال ما و 3 سال شما برسید اوجه از هر چیز ترسان میشه وقتی که پیشنهاد میکنه و از انمی سبب وی شما رد میکنه یعنی 17 بار نمیگم با شما 11 تا سوال میتونم این پول نیست برای من نمیشه من نمیفهمم عقلم نمیگیرد و غیره همی خیلی میگم شما وقت ندارم من و در کار نیستن ما نمیتونیم اجازت نمیتونم ببینید بانکروت میشم یعنی آدم وقتی که کلان شد بینید همه رو گوش کرسون است بینید وقتی که آدم کلان شد اوجه چقدر فکر میکنه در درون آدم تو قوه هست ببینید یک قوهی که ما پیش میبرد یک قوهی که ما قفا میکشد یعنی آدم فکر میکنه مثبت و منفی میشه نمیشه میتونم نمیتونم میفهمم نمیفهمم درسته و نمیخوام میمونم نمیمونم بانکروت میشم بانکروت نمیشم
نه حساب و بسیارتر آدم چی خیلی فکر میکنه 90% میخوام فکر میکنه 10% مثبت دیگه همین خیلی فکر میکنه تو نمی مثلا وقتی که شما گام میزنی آدم ده این خیلی فکر میکنه این نمیشد نمیتونم نمیفهمم با 10% های پول در کنه بیا حرکت کرده بینم نبینم فهمیده؟ یعنی که آدم همین خیلی فکر میکنه حالا کن تصور کنه من بگم که یک کس رو دعوت کردن در این بیزنس بگم یک خوبشمان باسانا برو خویشمان فقط بگم نه برو بخویشمان و بعضی اگر اگه وزرجین باشن بسیارتر سوالایی که شما میشن نه اونا میشما چپت میتونید تیه خالبی اپای خالبی اونا میشما چی؟ اپای پروینه خب باید تصور کنه اکن اپای خالبی اپای پروینه همه نوابسته از که سطحی دانشش معلومات عالی دارد ندارد فرق ندارد کیه همه من خیلی فکر میکنم همه اون فکر تصور کنم اپای خالبی اپای پروینه با همین بیزنس دعوت کردم همین که زور فهموندم ویدیورولیکای نشان دادم درآمدهای آدمای نشان دادم بگم که پیشی اگه ابوبکر اومدم همه بگم که امکاناتای نشان دادم اینقدر درآمد دیدم اینقدر امکاناتای کمپانی ما نشان دادم همین خیلی میکنه یا نمیکنه همین خیلی میکنه همش نشان که میکنه چی میشه در این وقت من این 90% کم می شود 10 می شود این زیاد می شود این 90 می شود فهمیده؟ یعنی که گویم که مثلا این 65% شد این گویم 40% شد فهمیده؟ همه فهمیده؟ یعنی گویم که اوجا فکر میکنن که همین که آدم ها کارسو دارم همین که آدم ها درآمدی دارم زنش عدد من هم میبیادم این بیزنس زنش من هم میتونم میگم اپای خالبی مثلا که برای اعضا شده برای کنکریت نکار کردن که اپای پروینه اوجا راضی میشم میگن که شد یوسف جا من کنکریت نکار کردن یا میگن سترد هم اعضا میشم همه چی به اعضا میشم فروم باید میروم مثلا که تمام کنکریت بیزنس سر کردن یعنی من میگم که تمام مثلا که چهره یک سازریل میگیم که اونجا آدم همین فهمیدن میگه مثلا که کنکریت کار کردن میگن اونجا من کنکریت چیکار کردن در یاد میتیم بعد چی میشه بعد میگم که اپای خالبی میبیاید پیشی شما نامیش من چی بود؟ اپای عثمان میبیاید لیکن اپای عثمان خیلی فکر میکنه کن 90% نمیتونم 10% میتونم دوباره من خیلی فکر میکنه کن اپی خالبی میبیاد اپی پروینه میبیاد مثلا که پیشی اپی عثمان وجود گاز زدن صبر میکنن که میدانی فردی من خیلی امکانات داشتن میتونستن خیلی پول کار کنی من خیلی پول کار کنی وجود پول گاز زدن صبر میکنن اینجا بگم که اپی عثمان خیلی استودن خیلی فکر میکنن گوش میکنن و میگن که میدانی های گپات راست و توریو نیکی میدانی فلان آدم کار کرد نشید این کار کردن چه خیلی که بانکروت شدن چی قرضدار شدن چی حالا بیشتر این فامیلی گشتن همین خیلی اوکی و با کازدن سر بگن که میدونی با من ایسون رفتگی بودن خیلی امکانیت رو داشتن با کازدن سر بگن و اخیر اپیاسون میگن میدونی من این چی اینترستی نیستن من در اینترست نیستم من بسیاری در کن این چیز در کن نیستم خب من یعنی برختر میروفتم کارشون سخت نمیکنه با میرم پیشی بگم که خالشون نفهموندن سر میکنه که خالا جا میدونیم فهمیدی که همین خیل بودن و خالشون گوش میکنه میگم که توی پدر مادر همین قصال خونم همین قصال بگم که هم سوم صرف کرد نخوردن نپوشیدن همش دیگه صرف کرد اگر پیشی چکی فهمیدی گشتیم ایوارا گوش کن کاری نرمانی یا نرمانی اولیک دا کار کن این خیلی کار نکنید کرد نرمانی میره و پیشی مادر شد
پیش مادرشون میفهمم مادر جان بریم یک جا کار کنیم خیلی بودای فابریک خیلی امکانیت ها داشته با مادرش نشینه گریه میکنه همین قصه ما شما خانم دون همین قصه چی کردن و پیش یک فابریک میگردیم من بوی کار نمیکنی مثلا بعد آویستا رفته با چی میشن؟ با 90% با ابرک نه 90% نمیتونیم 10% میتونیم اگه ما خش کن کسی که ما خش نه من روی حتی شناسا من نیستم خش ما دعوت کردم انا بعد من زن میزنم با زور تلفن برداشتن سر میکنم زن میزنم ابای خوربی چخیره کورتون زور افسده چون کردین چند دمه دعوت کردین های کم کار کرسادیم خیلی با وقت شد با کار میزنیم تمام با یکان داشته تلفن نمیگیرم بعد میگه که یکان توی با یکان مرکب باید که اگر که یکان خیشمان توی مرکب کند میریم همینجا باید خوربی ها نمیرم بعد یک پایین اوش یکان بریختر از سر کنستم ایسون میرم و اپشتی باید سپیسرای کنم پیشی بیم که یکان طرف یکان اوچه خانه با میقبا میگم ای اپی خوربی چه خیلی شما سازه دیگه سالات سازه همینجا گذاشته استدم یکی دیدم داشت شما و سپیسرای آمدگی نباشم و میگه خیلی کاراتون چه رفت زدن همیشه کم مایده کار کرسو دیدن اگه خدا دیاد نشد نتیاد هیچی میدن با آستا میگن که میدانی من بسیار سخت فکر کردم فهمیدم که این بیزنس برای من نبوده این بیزنس عدس من نمیبیاید بعد همین کتی تاریخی افای خورمی که جنبی پرمونه در شرکت فامیلی تمام شد همین کتی میروم همین خیلی اکینه همین خیلی نشونه در بیزنس شما همین خیلی خالاتان نشونه اگر تصور کنید من درباره همین چیز میدونم درباره همین چیز فهمیدم شما ایلاجش باشد یا ویدیو نقص گرفته صفحه کردم یا نویسته گیریم یکم دویم سریم قدم بودن اما کنون نیسته باید که 90% شنیدی شاید کنش باید نشید اما کنون بینه یکم کاره که من میکنم یعنی اوجه من میدونم که شاید ترینینگ یوسف جان با آمدم فهمیدم که آدم 90% مینوس فکر میکرده 10% پیروز فکر میکرده اوجه من که همین چیزا فهمیدم من دیگر چقدر کار میکنم من اپای خوربیه اپای پربینه بیزنس را دعوت میکنم یعنی تمامی بهترین طرفای بیزنس را نشان میده ببین که آدم ها چندقدر درآمد گرفتادن همشه به درو همشه خوش رو نشان میدیم میفهمم آفیس رو میبیارم وقتی که آفیس رو آمدم نتیجه میبینم ریزولتات های دیگر رو میبینم اوجه ببین که بعدا راضی میشن برای رجیستراسیون یعنی یکم قدمی من همین خیلی کردن که طرفای بهترین بیزنس فقط طرفای بهترین بیزنس نشان دادن برای اون که آدم خودش باید فکر میکند مثلا که طرفای خیلیش طرفای بعدش فکر میکند کن همین خیلی کنه من نه اکون من فقط طرف نیکشم میفهمم بهترین طرفای بیزنس درباره خیلیاش دیگران نمیزنم انا بعد وقتی که من آفیس آوردم زور فهمم همشه وقتی که میگن که شد تمام من کامپلیت کار سر میکنم بعدا من اپای خوربی 3 تا ها میگیرم یعنی بگم مقصد اپای خوربی برای شما من همین که امکانات های بیزنس دیده برای شما همین کمپین مخول شید مخول نمیگه 7 سال میستادی حاضر بینه باز شما 7 سال دارم بوده پاکه نو آمده کبوده نویچو که مخول هستن
شما دیدین بهترین طرف مثلا شما دیدین که آدمای پرستای من شما برای آدما همین حرکتای پرستای کرده حرکتای خیلی ساده کرده به آرزو مقصدای خودشون رسیده ایستادن دیده استید همین چیزا شما اهمیت دادین که از محصولات شما خیلی بسیار آدما شفا یافتن خیلی بسیاری آدما به طلبات کلان در این بیزنس هر روز میوام جمعیت هر روز میبیایید یعنی شما تصور کنید که شما یعنی خب شما کنکریت همین بیزنس سخت کردنید خب اکن بیسته انا همین وقت من درباره تمامی دشواری‌های بیزنس میفهمم فهمیدید نه؟ یعنی اول خوبی ها بود دشواری‌ها خب یعنی بسیار وقت چی میشود بسیار وقت ما فقط خوبی‌های بیزنس هم میفهمیم درباره دشواری‌هاش خط میشته بعدی که ازون شید آدم بعدی که کار سر کرد بعد میفهمه درباره دشواری‌هاش این رنگی کلبوده که یعنی شما شو کردین بعدی شو کردن فهمیدی که من عیب داشتم فهمیدن که برای اول گفتن در کنن بعد من میگم که اپای خانبی حاضر بیسته اپای پرمینا بیسته حاضر انشالله ما شما که زور کار میکنیم و درجه های خیلی بلند میرسه نه که من حاضر شما با درباره یک چند گویم که سبباش فرماندنیم که چرا نه همه در بیزنس ما با درآمدهای کلان برآمده میتونن شما باید همین چیزا فهمید برای اینکه همین خطاگیری نکنید برای اینکه درست به موفقیت رسید و بعدا من گفتن صرف میکنم یکم چیزی که من میگویم من این فرموله نشان میدم یعنی که وقت پلوس پول برابر رزولتات یعنی من میگم که ابای خالبی همه همین چیزایی که شما دیدین همه همین چیزایی که من شما در نشان دادم همش حقیقت داره همه این آدما درآمد زور دارن و آرزوی مقصداشون رسیده ایستادن همش مثلا که زورن لیکن در این بیزنس یعنی این بیزنس شما باید که وقت صرف کنید مهنت کنید هر روز باید که مهنت کنید وقت صرف کنید یک روز در شما چند تا وقت صرف کردن میتونید برای همین بیزنس من 2 سال در روز 2 سال شما چی 3 سال همین که بسه 2 سال 3 سال بسه لیکن هر روز یعنی یه هفته با یه ماه با یه بانه هر روز به پیرنوی به خدمات همین 2-3 ساعت وقتونه باید که برای همین بیزنس خرج کنید شما میده همین وقت درش تقسیم کنید فقط نیکن هر روز باید که اگر که هر روز همین وقت صرف کنید شما انشاءالله در نیم سال وجه رزولتاتای بهتری نمیبینید من چی فرموندم و این بیزنس وقت صرف کردن خورم اینم من فرموندم بعدا درباره همین چیزا من گفت زدن سر میکنم میگم که اپای خانبی اپای پرینه من بینید وقتی که شما سبب دویمش برای که نه همه بدر بیزنس ما بدر ماده خوب برآمده نمیتونن وقتی که شما آدمای پیشنهاد میکنید آدما همین خیلی هر یک آدم با شما سوالو میتین برای چی بسیاری آدم ها درآمد با برآمده نمیتونن و همین سوالای آدم ها جواب داده نمیتونن یعنی شما باید که به همین سوالای آدم ها جواب داده تونید مثل آدم میگه که پول ندارم یا که وقت ندارم یا که با همین خیلی مثلا که سوالا میتین شما همینا باید طوری جواب دادن یاد کنید این هم شما با همش یاد میتین نه که شما باید همین چیزا فهمید که آدم ها بسیار سوال میکنن هر یک ساخت یک دشواری خودش دارد هر یک ساخته یک دشواری خودش هسته در ساحه ما طرفی دشواریش همینه که آدم ها بسیار سوال میکنن بعد سوالشون جواب داده تونستن در کنن این معما نیسته ما همش شما رو یاد میدیم چقدر سوال با جواب دادن در کنه چی کار کردن در کنه این همش من شما رو یاد میدیم من کن بینه اپای پرمینم این همه شما همه طرفی بیزنس هم فرمودم درباره بهترین طرفاشون گفت زدم درباره دشواریاشون گفت زدم اکنون خودتان قرار کنید چیکار میکنید؟ باید که ما در سوال بودم و درست جواب دادم این معما نیسته این من یاد میدیم شما حاضر درباره طرفای دشواریش هم فهمیده
дар бораи беҳтарин тарафҳои бизнеса фаҳмиде. қарори шумо чӣ мешавад? باید یاد بگیری ина ман ёд метиҳам. дар бизнес қарори шумо чӣ мешавад? конкрет фабрика кор кардани اگر دستگیری شما از سر چقدر بود تا آخر من رو دستگیری کنید من حتما با این بیزنس موفق میشم و کار میکنم. شد قبل حاضر اون چی شد؟ مواریز زیاد شد. تا بیدنا قبستید حاضر چی شد؟ مواریز زیاد شد. بعد تمام فقط گفتن نمیتونن که ای کاری من پیش نرفته است گفتن. اگر کاری من پیش نرفته است اگر من میگم خب یه روز چند کلمه جدا کردی؟ چند کلمه جدا میکنم گفته بودی؟ 2-3 ساعت. زشت اونو جدا نکردی. میشه اگر نمیخوام تمامی مسئولیت گرفتم گردن اینو ده کشورت کردم. فهمیدی نه؟ بعداً تصور کنه من زور فهموندن سر نمیادم. چرا بگی نه؟ نمیگم پول ندارم. ازبن. میگی نه؟ بعداً چی باشه که یاد دادم فوندامین سخت شده. فوندامین سخت شده. انا بعد من مارکتینگ پلان یاد دادن سر میکنم. زور یاد میتونم مارکتینگ پلان که یاد گرفتم بعد یک جای مقصد میمونه این با یک قدمی دیگر یک جای ما این کارو میکنیم یک جای روی خط شناسایی مینویسیم یک جای اینترنت به سایت ها میکشیم انا بعد من میگم که انا کنم دعوت کردن سر کنیم بعد با میگم که یک دختر میگم که کجا رفته است یه بچه ایستاده اینجا یه بچه ایستاده همون بچه در اون دختر وقت باشید کاغذ آمدن دوست است؟ یکی یکم بار همیخنه کمته که وای حتی در دلش آرزو داره که وای اویلدار شوه آرزو داره که مثلا فرزندار شوه دیگر شوه لیکن نشان نمیتونه بید پدر نمیکنه انا بعد گویم که دویم بار گویم که با وقتی که گذشته با یکم گویم که آدرس میپرسه یکم با کار وای میکنه با دویم بارم یکم چیکار میزنه میکنه میگذاره وای میکنه سوم بار گویم ممکن یکم وای چون وقتی که سوم بارم میگه که یکم کار میپرده یکم چی میگه اوجه نوشا میگه ممکن اوجه شیواز شدن از سر میکنه چون برای با هوای دختر سپیسیال نه هوای راه میگذاره کو اگر که با گپاته سچی سیریوز نه آمیخه؟ نه یعنی که این آمیخه کار میکنه شما میگی 5 بار عجب پیشنهاد کن برای شناسایی خودتون این آمیخه نه انا بعد پیشنهاد کردن سر میکنه انا ببینید وقتی که اپل طالبی میدونه مثلا سوال داده چقدر جواب دادن وجود میداند که فکر آدم همین خیلی یعنی که وقتی که شما پیشنهاد میکنید آدم رد میکنید تا پیشنهاد شما این عیبی شما نیست این عیبی کمپانی نیست این فکرانی خودی همون آدم فهمیدی نه؟ بسیار وقت خیلی میشه مثلا دیره که نه اومدن که ایشتا پیشنهاد میکنن نمیشه اوشتا پیشنهاد میکنن قبول نمیکنه دیگر ایشتا پیشنهاد میکنه قبول نمیکنه و فکر میکنه که همش همین عیبی منه فرمودن نتونسته است رو هفتاده میشه بعد میره دیگر کن نمیکنه وقتی که اپلای خالبی اپلای پرمی این چیزا میدونم میرم پیش یکم خیشه شد اوجه همش بگی آبجان نمیرم وقتی که میرم مثلا که اپل میگن که این کار نمیشه اوش سراز جواب داده میتونن چقدر جواب دادن در بین سراز میتونن اوش میدونن که 11 تا سوال میتونن اوش سوال شما سراز جواب داده سراز فرمانده رجیستراز کرده میتونن اگر که رجیستراز کرده نشودن اما آدم فکری درست کنن یک روز رجیستراز نمیشن یا که مینیموم خریداری شما شدن میمونن
همین وایاده شما جواب دادن باید که یاد گیرید سوالای آدمو در بخشش یوسف جان خواهش میکنم بسیار برو نشوند کسی برو آمد خیلیتونه دیگر نداره یا که کفو آدم بشیند اگر به تو قرد باشند اوکی؟ هم باید کامera بسیار رفت آمد شدسته هم جواب دادن حرکت کردن میبینید وقتی شما کار میکنید چی سوالا میتین آدمو چی شما جواب دادن دشواره همون پول نداره بگن که پول نداره ها تو پول نداری مثلا تو چند سال شد که در همین باید همیشه جواب ده پول نداری من تو چند سال شد که در همین ساحت تو کار میکنی مثلا دختره که کسی که نباشه اگر که تو شو 5 سال 10 سال 15 سال کار کردی 200 سال 300 سال برای همین بیزنس یافته نمیتونی بچه تو چه که نادرست کار کردستی اگر خالشی باشه بینه باید بگوید که اگر که پول نداری تو باید که تنباری کار کنی تو باید که این بیزنس سخت ایماده تو باید که سریازنی تر این بیزنس قبلی برای که این بیزنس پول هسته برای که این بیزنس درآمد هسته پول نداری باید که باز سخت باید که این بیزنس قبلی 24 ساعت در پول باشه کار کنی در این بیزنس برای که صاحبی درآمدهای بلند شوی برای درجه پول کار کردن داشتن پول در کار نبا؟ پول در کار نیست برای درجه پول از طرف ویلا چی؟ از طرف اجازت نمیتیانه بینه نه یعنی که اجازت برای چی نمیتیانه برای اینکه برای خانه خودش خریداری کنه یا که برای آدم دعوت کردن کار کردن اجازت نمیتیانه یعنی که پس مقصود گرفتن در اجازت های کار کردن در اجازت نیست باید گوید که تو شک نیست که آدم کافته کردی این بیزنس آدم کافته نکرد آدم دعوت نکنی این بیزنس با تو پروست گل زن نبین و تو خانشین که باشی روزی دراز کتی همسایه کتی دیگر آدم ها در صحبت هستی کو باید همینطور جواب دی کتی آدم ها برای برای تو هر روز در صحبت هستی کتی خیشو تبا یا اکا دادر همسایه در صحبت هستی همونه در پروست گل زن تمام میدونی من وای فامیلیک در از یادو چه خریداری کردستم همین قشتاش زور پدرکای همین قزور دادسته کی بیا اگر که همون شناسات باشه بیا وای کنم وایم رجیستراسیون کنم به حد ارزان میگیرم من تماما کار نمیکنم فقط برای خانه خودم میخرم تمام بیا تو رجیستراسیون فقط برای خانه خودت میخری همین چیز اینترنت کار کنم میشه میدونی چیز اینترنت میتونن که درجه بجایی هم کار کنن و هستم خیلی ویدیوهای من که مثلا سریع میخوازن سراز 10 مینوت سراز کاراشون میکنن رکلام های میمانن آدم ها در پیشنهاد رازبوری چی کار میکردن که وقتی که رزولتات نشان داده یکمین درآمد وقتی که ما کمتر 15000 سوم پولی گرفتیم یا بار 6000 سوم گرفتیم یا بار انتظار رفت آمدن اومدن روش این چیزایی که دیدن روش بعد موقع یادم دادن سر کردن خودشون یوسف جان کی سودت چطور میشن؟ تقوی؟ بله من تقوی رو ارزو کردم 2015 16 بود بعد الان خیلی که اوچای یوسف جان زور کار میکرد خودش توقع میکرد 300 و 600 بلند ختم میکرد بعد داداش اجازه نمیدونم این سوال دارم اجازه نمیدونم اوتای هم یوسف جان لیکن من خودم گام نزدم ولی ما اوتایی رو نمیشناختم باید من سراز تقویش ازم میدونم تقویش گوش میکرده اکر صدا داشت باید گفتم اکای سوزید شما گام زنین حتی هم اکای اولی من حتی اکای اولی شما گام زنین خدرش مختور باید دوسته گور گام زدم فهموندم که تو کم تا صبر کن ای تو اجازه صدفویزه نبود لیکن وقتی که اومدن سر کرد باید خودش برای که رسیه میرفت میومد اینک داداش رسیه میرفتم میومدن وقتی دیدن که در اینجا پول هست نتیجه هست باید اجازه دادم دیگه یوسف جان اجازه دادم باز ما باید ممکن که خارچهش هم اونجا میتونه که سپاکوی رو دعوت کنم باید بسیار رو میگن که اجازه نیست این خونگی رو نمیمونم جواب درست دادم نمیمونن که سر بشین میمونن خونگی رو پس دار بشین خونه رو برکت نیم او را با او نمیشن
شما چه مغازه میخرید درست مغازه‌تون ایواز میکنید الفابریک میگیرید چه که گفت همون دو سه همسایه را نقل میکنید این مثال بود میگید در کورون در فلان در بازار همون کاسکی زور شده شما دیگه با تمام کردید نیستن همسایه گریختن کورون مردم هم خیلی اگر شما میفهمونید که در اینجا سکیکا رفته سای اکسیه است پیروز با ایخانه نگرماده برای کورون رفتن در کورون برای فامیلی در ایخانه نم رویال میشود زن میزنید نستان میکنه اینترنت نداشته باشی اینترنت داشته باشی میدونه ارزش میگیرید هم ایمون دوربین خونه‌اش زکاز میکنه فقط زکازش تایید میشه رنگ دیگه فیرمو 2 هفته 3 هفته نمیاد بوری فابریک این رو زکاز میکنید پگا میگیرید یا که ماکسیمم 2 روز دوشه بور تایید اکسیا چند روز در شرکت فابریک هر روز 2 هفته داشته فایز هر روز کیکن یک وقت خشم شده شد در شنبه بودم نمون میری ها از تریتوری زیلون گشته استن ها یا هفته پیش اوچرک گرفتم نه اوچرک است میدونی اگر همون اگری فرق نداره این فابریک نرخش پروسه مهمان شما پروسه گم بزنید همسایتون نفسو من کار نکستم کار پروسه اختیاری کنم ایخونا نمیمونن کار کنن شما کار نکنید در فابریک شما گم بزنید گم زدن تو نمیمونن خونم گیم قطعی اپاتون اوچتون خالتون قد میمونه گردن تمام با چی سوالا میشود گفتم اینجا بعد از استرکتورای من فقط پدرکه میپسم میگه که دیگه استرکتورا 50 بال کرد سکاوارات دادن من با سکاوارات فقط پدرکه میپسم من باید چیکار کنم شما درباره پدرکه که ما اینجا داریم همش میفهمیم نه میگه که من هر کتاب 50 بال کنم هر کتاب سکاوارات که 400 یا میگذارد یا نه من چطور 400 سوم بسیار استرکتورها معلوماتی درست میتیند ما یک اپا بود مثل چیزوز میداریم گفت که چی من پنجابری میکردم چند اپا بخشش یک تصور میدن این همه داخل داره همه گوش کنم التماس برای که سوال شما در میتن این روز ندادن اگر پگه میتن و عدل همون پگه سجون نمیتونیم التماس نیم خیلی ریگار بیویا یا هفته تایوری بینا بیا اینجا برمت کنه برای یک کس برای التماس یک کس سوال میتن این همه داخل داره همه مشکل اینه من در همین اوفیس موبم یا اپا بار میزد گفت که من 18 کتالوگ گفت چند کتالوگ گفت من پنجابری میکردم گفت بعد من یکم میکروالوفکا پدرکه میکردم میکروالوفکا نرخش من حساب میکنم باید حساب میکنم تماما توقی نمیکنه بعد گفتم که اپا باید با فکرم روزگرش شد پروستا همه پنجابری میکنه 18 کتالوگ باید یه نفر میبره یه روزگرشی ما امی خیلی با فکرم گفت فکر من باید کردم گفت که نه من با انیخ میتیاد گفت بعد هر مایلی گفتم زکاز کردن گیرید بارو کرد 50 بار 7 بار زکان گیرید بعد آخر با آمده بود از که راز برش وای چجور استرکتورها بسیارتر فهم میکنن میگن که ایخن میکنن ولی نمیگن که راز برشه میگن که تو 50 بار کن از کس وای پدر کنید میکروالوف کس کارات که پدر کرد میکنه تو آدم ها کرده میگن بعد راز برشده نامی وای نفر آمده بعد وای چکو کرده تمامی گروپ های برداشته وای کنید زبستوف کرده اگر خوشروتا کرده فرمانه لولیکی کرده بعد یک میکروالوف که یک ارزانه گرفته روی کردن شد با فکرم وای با بیرون هم شد با اون نمیدون بیرون شد نشد اون بعد یک میکروالوف که گرفته روی کردن برای همین همه هم بسیار خیلی کردن میگی و شما باید فهمید که بسیار استرکتورها دروغ میگن اگر هر یک آدم پنجابری که سکاوارات کرد هیچکی این کارا هیچکی نمیکنه شما میگید که اونجا سکاوارات دادسته اونجا تلفن دادسته تلفن زره سکاوارات زره شما وای یعنی که بهترین طرفای بیزنس سیمای نشان دادن یاد گیره من میگم که آیلی که کلام برا 1000 تا سکاوارات خرد بله الان گفتگی من مثال بیاره درباره میکروالوفکا گفتگی من مثال بیاره یکی بسیار استرکتورها فهم میکنن همین خباره که درست نمیبینن یوسف جون ممکن ما جواب یک بار بسیار در مسئله پدرکه
بسیاری در مسئله پدرکه این کساشون ولاژینی میکنن اینا شما مگزین میکشو اینا برای مگزین کدام ولاژینی در کن اگر چی هم نباشد مگزین اختار نباشد آرنده باید تی اونجا باید یک 5-10 هزار دلار دا پول کنید بعد شما زبدتون چی میشد سر میشد بعد آدمو میدونه اون چیز میخرم بعضی ولاژینی میکنن لیکن پدرکه در بیزنس موبیل نیست اگر شما پولی کلان نستان دلی پروفسیونال نشون دید باید ما را دعوت دهید چون را بینن ایون چون پدرکه میبروید یکمش دیمش شما حساب کتاب کنید بسیار دیگه استرکتورا را میگیرن میگن یکم بار تو کن 50 $100 من تا فلان چیز نمیتونم یکم بار هر بار تو 50 بالکن مترس کارو کنید 200% دروغه من شما را در نظر میکنم اودام در کار میشد کنی هر 21 روز زنگ زند شما را ایده سمون سکاوراتکه گرد دروغ هم باشه هر سکاوراتکه گرد شما را ویدیو ویزو کده زنگ زند کنی ما میگو خرشو در جای دروغه را مای همسایه را دیست سکاوراتکه یا بکن سرعت دیم ویدیو کنیم نشان دیم همرا همسایه یا بارمیت دو بارمیت سر میگه گوشه بسیارش دروغ میگن لیستی آدمای شما را چکار کنن؟ اشنه گیرن انا بسیاری ها برای بار ارزون گرفتن دروغ میگن من که کنسن یک آدم دیگه مرا گفت که ما 500 سومون در 15 تا دختر 100 سومون گرفتیم. یوسف جان شاید سوال کنکریت نفهمید؟ ما فهمیدم یوسف جان میگم 500 سومون در 15 تا دختر گرفته. خدا سفیر کنین یک بار 500 سونده 15 تا نقدانش نشان داد نقدانش نشان داد نقدانش نشان داد چکش نشان داد حالا بینید داده همین گپه ما به همین یک رنج ما یک توشان گفت که یک جا فلان نرخ خریدیم گفته بچه مادری من گفت که همین توشان گفت به حد ارزان نرخ 20 گفت 25 گفت یک جا خریدیم گفت همون مادر من خیلی تلفن کرد همون زنکه همون اوفیس زنده گفت که همین توشه همین نرخ شما به زکاز کردن میگفته کرونکس پامو پیش هم زنده چی گفتین گپا دروغ کام میزنه ما هیچ که اینقدر توشه نگرفتگی خودم در این نرخ ننه بیو اینقدر دو زده اسکی وای زنه با این زنی خیلی استاده گرفتگی این پروسه در یادش نیسته گوهی پدرات نمیکنه دو نفر دیگه سوال میتن تا اون داون شده نمیتی برای که باید مکمل چه آدم بیزنس کرد من بکن دارد آنلاین بسید آنلاین رکلام میمونیتون یعنی که برای بینیتون وقتی که شما رکلام میمونید آدم ها به شما مینویسن بعد درباره بیزنس شما فهمونید آدم ها درباره بیزنس میفهمونید خوشمنده رجیستراسیون میکنید وقتی که شما خیلی سوال دادید که از یک چند دقیقه بعد شما دا فهمونم بینید وقتی که شما اگر آنلاین کار کردن باشید شما آنلاین کار میکنید یک رشته برای دعوت میکنید چه کار میکنید هر باشه بینید وقتی که شما آنلاین کار میکنید شما با هر جای آدم ها مینویسن ای دوشنبه ای کلوب ای دنگر ای دیگر جای آدم ها مینویسن شما در واتساپ درباره بیزنس یک 5-6 تا مشنگی یک گلسه های تیار کنید کتی درآمد کتی ویدیو اتزوهای دیجرای ما کتی صورت های اسکرینشات های درآمد اسکرینشات های ویدیویی که آدم ها پرسنیمت کرستن همین ویدیو رو کتی خوش رو کده یک درباره بیزنس ما یک باید تیار کنید گلسه ها تیار میکنید وقتی که آدم شما در واتساپ مینویسه که در اینستاگرام مینویسه آدم ها بسیار مینویسه هر یک نشون فهموندن و وقت نمیرسد عصبا تمام میشن این آخری بسیارش رجیستراسیون نشده ممکن یعنی شما تیار کرده میمونید آدم که نویس راز واتساپش هم میپرسید واتساپش هم میگیرید ای واتساپ چیزی تیار روی کردن میگیرید آدم باید در آخری گلسه باید همین خیلی قضایی که اگر که همش فهمان باشد تیار هم گفته نویسیم شما باید درش میزد که چه غذاش داره میفهمم وقتی که آدم گوش کرده برامد تیار هم گفته می نویسد بعد در باید رجیستراسیونش میکنه بعد کچیش کار میکنه
لایکی من نشان دادگی سیستم باری بخشش ما یک پروتستان کردم اگر هر کسی که نمیجا اشتباه من هم سوال دارم هم جواب دیگر هم نمیتونم کسی خودش میخواه کار کند کو هیچ که مهم نیست میبیو یا نمیبیو و تو خودت میخوایی کار کنی خودت کار کن اون نمیبیو را زورا نکن خودش باور کنه که آدم ها میشود که خودشون میبیوین ما در همین اکای فیروز درس گذاشتم اکای فیروز ما در کتوباز داد که کسی که نمیبیاد نه خط زن ما همون روز ویبر کردم که همین نگاه خط زنم ما درسی مگستر اومدم بعد درسی مگستر هم خیلی تیار میشوی که کاربوتا که توی سخت رفته استی معرکه کلمات تی میگذارونی گلام رول معرکه تی منم خودم بودم احسان که من مگستر که گذاشتم که ولی شما گذاره بعد میفهمید این یکان خیلی دروغ نیست من وهیمانم میکنم نه که شما گذاره وقتم میفهمید کسی گذاشته خودش میدونه چیه مگستر نه که وقتی من گذاشتم لیچ نخودم دیگران را نمیدونم من کاغذ نیره گرفتم با جای دستم کم برآمدم یگان تا بهانه نکنید دروغ بهانه‌تون برای که همین نیره کن من خودم در جایی رفتم نیره نگاه کردم که آدمایی را گپ زدم که من نتونستم چون که در مگستر هم خیلی تیار میکنن تا که هیچ کنه نمیتونه چه نگوه من که فیروز رفتم چی نموده هیچ کنه نمیگه بگذاری میگه که من ریگیستراسیون نمیشم میسوجم مرا زورا نکن ریگیستراسیون نه که من میخوام که ای همین تو برزا کس کنم های تمام من بیو برزا کس کنم یکم کس کو بهانه نکنه این همی کار در باور کنن من هم خیلی وزبینی در غلطی در کنکو مرا همه نگفتم تو بزنم مرا نمیگن نه که من کدستم برای چی؟ برای که اینا همه دروغ همه چی میشود اگر خودمون بخواهیم که میشده همه خودمون نمیخواهیم که نمیشود با کی سوال دارن؟ کی با میخواه اگه چیز بودن؟ اگه بحانه دیگر داره؟ نه؟ شما سوال داشته جواب دادم جواب دادی سوال ندادی مالدیس سوال همین بود که هم کسی در مگستر نیست این شما برای مگستر همه بیوید خویش من کی میخواه شما دم رحمت دوستان عزیز تشکر زیاد برای دقتتون اگر که بر شما برنامه امروزه ما محفوظ شده باشد با خرسکای شما بعضی چیزایی که من یاد گرفتم روز دیگه حتی شوگرد من استوجان لیکن امروز من میتونم گفتم که شوگرد بسیار درگذشت موفقیت دیگزار خداوند ایدان زیاد شود در آدیتوریای 700 1000 10,000 نفر را برآمد کنیم امروز یک مورد غیر کافی سخت شما را می‌بینید دوستان عزیز هر روز هم خیلی برامون گوش نمیکنی ها؟ دیستریتیلا این هم خیلی پروژه فامیلی فوریور تشکیل تماشاگران عزیزم میتونید که اگر خواهش پیدا کردین بعد از این برنامه یا که میخواهید که در پروژه ما همراه ما باشید میتونید که در لیچ نویسید ما میخواهم مثال کار کردن همکاری کردن که درآمد گرفتن ما تغییر پیش ما اول فهمونیم اگر شما را محفوظ شد همکاری میکنیم موفقیت برکت کار خب ما میگذاریم قسم بعدی امروزه چارابینی این هم هست خب صفحه میدونم این هم هست چی؟ انانه هر وقتا و شما زیر کفکوبی سختی شما امروز دعوت میکنیم بس اندام و تبریک میگویم عنوانهای نام
یعنی در پروژه استراهای نوی پروژه ما امروز چیکار میکنیم